سلام خدمت همه کاربرای عزیز وبسایت آیتی پرو. با قسمت 12 از سری آموزشی لینوکس، در واقع لینوکس اسنشیالز که نیست، الپیک 1 کد 101 در خدمتتون هستیم. از این قسمت از ویدیو 4 تا سوال در امتحان بین‌المللی الپیک 1 کد 101 تون میاد. من این ویدیو رو با توجه به اینکه یه مدت زیادی تأخیر افتاده بود در تولید ویدیوها به خاطر مشکلی که برای گلوم پیش اومده بود، به صورت رایگان در اختیار دوستان قرار میدم. امیدوارم که ازش استفاده مناسب رو ببرن. خب داخل این ویدیو آموزشی ما می‌خوایم راجع به دستورات مدیریتی مقدماتی فایل یا فایل بیسیک فایل منیجمنت صحبت بکنیم. دستوراتی که بعضا توی سیستم عامل لینوکس خیلی کاربردی هستن، چون گفتیم همه چیز در سیستم عامل لینوکس در قالب فایل هستش. این قسمت از ویدیو خیلی در امتحان بین‌المللی الپیک شما مهم است، چون 4 تا در واقع ویت یا وزنش هستش که ازش سوال میاد داخل امتحان. در واقع 4 تا سوال از این قسمت داخل امتحانتون دارید. خب بریم سراغ اسلایدمون. ما چیزی که قرار هست اینجا یاد بدیم به شما داخل این ویدیو، ما نحوه کپی کردن، کات کردن، موو کردن، دیلیت کردن با دستوراتی مثل CP، RM، MV، تاچ اینا رو صحبت میکنیم. البته طبیعتا گفتیم که ما داخل لینوکس وقتی داریم صحبت میکنیم ما راجع به دستور صحبت میکنیم، محیط گرافیکی رو کاری نداریم. پس ما قرار هست این کارها رو در واقع محیط کامند یا شل انجام بدیم. راجع به فرآیند به نام گلابینگ یا وایلد کارت صحبت میکنیم، همون فرآیندی که داخل سیستم عامل ویندوز مثلا میخواید یه چیز سرچ بکنید، میگید ستاره نقطه mp3 رو مثلا سرچ کن برای من یا مثال اینا وایلد کارت یا گلابینگ بهش میگن داخل سیستم عامل لینوکس. از اونها میخوایم استفاده کنیم برای پیدا کردن بعضا فایل ها، برای لیست کردن فایل ها و خیلی از چیزهای دیگه. دستوراتی مثل mkdir، rmdir و فایل رو استفاده میکنیم. میگیم مفهومش چی هستش، راجع به نحوه پیدا کردن فایل ها صحبت میکنیم که بر اساس اندازهشون، بر اساس تاریخشون و بر اساس نوع فایل میتونیم جستجوهامون رو داخل سیستم عامل لینوکس انجام بدیم. خب دوستان ببخشید عذر میخوام، دوستان لینوکسیمون یه مقدار تنبل هستن. ما همه دستوراتی که به کار میبریم مثلا مخفف شده دستورات اصلیش هست. مثلا CP مخفف کپی هستش، RM مخفف ریموو هست، MV مخفف موو هست و تاچ هم که لمس کردن هست. حالا میگیم که چی کار میکنه. بعد میریم سراغ دستوراتی که در واقع برای آرشیو کردن یا کامپرس کردن اطلاعات به دست میاد، ایمیج گرفتن از مثلا یک دیسک استفاده میشه. این دستورات رو با هم کار میکنیم. مثلا دستور تار هستش، CPIO هستش، DD هستش. البته این دیدی ندیدی تکون خورد وقتی بودم بشینم. این یه سریالی بودش حتما برید ببینید، اینکریدیبلز یا شگفت انگیزا. من عاشق کارتونم. تو اون کارتون این تیکه اون معلمه بودش که به اون پسره گفتش سوزن نباید بذاره زیر من. اوکی بگذاریم. دستور بیزیپ زد و بیزیپ زی و گانزیپ رو استفاده میکنیم برای فشاری کردن فایل هامون و مواردی که داخل اینجا سویچ های مختلف دستور تار و اینهایی که استفاده میکنیم. حالا اسلاید من زیاد خوب طراحی نشده، بیشتر هدفم این بود که بریم سراغ کار عملی. اوکی تا اینجاش با ما باشید. میریم وارد محیط شل میشیم. من یه سری پیش زمینه ها رو آماده کردم، یعنی سری فایل ها رو آماده کردم که روشون کار بکنیم طبق معمول. اونها رو لیست میکنیم و دستوراتمون رو شروع به کار میکنیم. با ما باشید تا وارد ترمینال لینوکسمون بشیم. خب ما داخل ترمینال لینوکسمون هستیم. طبق معمول یه لیست از فایل هامون به دست بیاریم، ببینیم چند تا فایل داریم اینجا. خب ما یه سری فایل داریم اینجا، یه سری فولدر داریم اینجا، یه سری فایل زیپ داریم، یه سری فایل تکست داریم و یه سری در واقع فایل های مختلف داریم که نمیدونیم نوعش چی هست و امروز یاد میگیریم که از کجا بفهمیم نوع یک فایل چی هستش. اولین دستور که خیلی ساده است دستور کپی است. فرض کنید من میخوام یک کپی از یک .jpg داشته باشم، می‌نویسم cp که مخفف کپی هستش. اسم فایلی که میخوام کپی کنم یک .jpg و اسم فایل مقصد که قراره به اون کپی کنم. چون مسیر مشخص نکردم در واقع ادامه همینجا رو در نظر میگیرم. من میتونم اینجا مسیر بدم، بگم تو این مسیر برو کپی کن. میگم به نام مثلا 100.jpg کپی ازش بگیر. الان من از 1.pg کپی گرفتم به نام 100.jpg. ببخشید زبونم میگیره، ls میگیرم و میبینم 100.jpg ایجاد شد. این کپی کردن یه فایل هست، خیلی ساده هستش. شما میتونید بگید یه فایل رو داخل یه فولدر کپی کنه. مثلا من فولدر موزیک، اول محتویات فولدر موزیک رو با استفاده از دستور ls
میوزیک، خب میبینم که هیچی داخلش نیست. حالا میگم کپی کن فایل 1.jpg رو داخل چی؟ موزیک. خودش میفهمه که داخل این فولدر باید کپی کنه. کپی میکنه. مجددا ls موزیک رو که وارد بکنم، خب تب رو من میذارم پر میشه دیگه. میبینم که 1.jpg کپی شد. یعنی از داخل یک دایرکتوری فعلی ما داخل فولدر موزیک کپی شد. اما ما میتونیم این فولدر رو هم کپی کنیم داخل هم، ببینیم میشه یا نه. مثلا من میخوام محتویات فایلز رو ببینم چیه داخل فایلز. ls فایلز محتویات رو من نشون میده. 4 تا فایل هستش. تمام اینها رو میخوام چیکار بکنم؟ کپی کنم داخل فولدر مثلا اسکریپتس. خب تمام اینها رو میگم کپی کن فایلز رو، محتویاتش رو با همه مخلفاتش رو داخل مثلا فولدر اسکریپتس. خب محتویات فایلز رو داخل اسکریپت کپی کن. اینتر که بکنم میگه شرمنده اخلاق ورزشی، من با کپی نمیتونم پیش فرض فولدر رو داخل فولدر کپی کنم. برای اینکه این کار انجام بشه شما بایستی از سویچ دش آر استفاده بکنید که طبق معمول گفتیم دش آر چی هستش؟ دش آر مخفف ریکرسیو هستش، یعنی برو داخل پوشه هاش رو هم کپی کن. تا حالا n بار استفاده کردیم توی سری آموزشی بود. اینتر که میکنم دیگه خطایی نمیده. الان اگر محتویات اسکریپت رو ببینیم میبینیم که فولدر فایل داخلش کپی شده با محتویات. اوکی من کلیر میکنم. شما طبیعتا باید برای امتحان بین‌المللیتون یه سری سویچ ها رو بدونید. مهمترین سویچ هاشو من دارم میگم، ولی اگر دوست داشتید سویچ ها یا پارامترهای مختلفی از دستور CP رو ببینید کافیه دستور من CP رو بزنید. من سیتی نیست قطعا چون اسم یه باشگاه، این من سی پیه. خب وارد میشید و میتونید دستورات رو ببینید که مثلا چجوریه. من از سویچ دش آر که استفاده کردم، مثلا اینجا نوشته دش آر کوچیکم بزنید جواب میده، دش ریکرسیو هم بنویسید جواب میده. خب شما میتونید انواع اقسام این پارامترها رو برای خودتون سرچ بکنید ببینید کدومش استفاده میکنید. مثلا دش آی اینتراکتیو بهتون نشون میده اگر فایلی در مقصد وجود داشته باشه که عین اون فایل باشه، دش آی بهت نشون میده، میگه میخوای اووررایتش بکنم اونجا یا نه. در کل این آموزش کلی دستور سی پی مون هستش. کیو رو میزنم، از دستور خارج میشم و صفحه رو طبق معمول کلیر میکنم. دستور بعدی که میخوایم کار بکنیم باهاش دستور موو هستش. خب دستور موو که گفتیم ما چون تنبل هستیم از مخففش که MV هست استفاده میکنیم. خب خدا رو شکر که MVM نیست وگرنه کیفیتش خیلی میومد پایین. خب حالا ما ببینیم چیکار بکنیم. من اول یه LS بگیرم مجدد قبل از اینکه موو استفاده کنم. موو یعنی انتقال دادن. خب من میخوام sad.jpg رو موو کنم، منتقل کنم، بنظمش داخل پوشه دانلود. ببینیم چیکار میتونیم بکنیم. میگیم موو کن چه چیزی رو؟ sad.jpg به کجا؟ مشابه دستور کپی عمل میکنه. میگم به پوشه دانلودز. اینطور که بکنم موو انجام میشه. مجدد ls میگیرم، پس صد نباید سر جاش باشه. صد دیگه سر جاش نیست. وارد محتویات دانلودز رو میبینم ls دانلودز. اینطور که میکنم میبینم آها محتویاتش وجود داره. اون فایل من موو شده رفته داخل پوشه دانلودز قرار گرفته با استفاده دستور موو. حالا من میتونم یه فایل رو موو کنم. یاد گرفتیم که یه فایل رو موو کنیم. دستور موو بچه‌ها ممکنه خیلی خطرناک باشه چون همه جا میتونه کپی بکنه، میتونه موو کنه، ممکنه توی یه سری دایرکتوری ها موو کنه که خطرناک هم باشه. پس تو ذهنتون باشه که این خطر وجود داره. شما هر فایلی رو نباید هر جایی موو بکنید. اوکی خب من میخوام حالا یه کاری بکنم. میخوام کل محتویات پوشه اسکریپتس و اصلا کل اسکریپتس رو موو کنم بندازم داخل فایلز. ببینیم چجوری میتونیم بکنیم. خب mv اسکریپتس رو من میخوام موو کنم داخل فایلز، مبدا مقصد. اینطور که میکنم محتویات یا کل فولدر اسکریپتس موو میشه، منتقل میشه داخل فایلز. یعنی من اگر مجددا الان ls بگیرم دیگه پوشه به نام اسکریپت وجود نخواهد داشت. ls کن و میبینم که دیگه پوشه به نام اسکریپت وجود نداره. کجا رفت؟ داخل پوشه فایلز وجود داشت. یعنی من اگر الان ls فایلز رو بگیرم میبینم که اسکریپت داخل این با محتویاتش قرار گرفته. دیگه نیازی است شما بیاید از مثلا موو استفاده بکنید یا دش چی میگن
داش آر استفاده بکنید که ریکرسیو باشه، این نیاز رو نداره. اما یه نکته هست در خصوص استفاده کردن از دستور موو. بعضی وقت ممکنه هم پوشانی داشته باشن اطلاعات. خب مثلا داخل فایلز ls فایلز من این 4 تا فایل jpg رو دارم، اینجا هم دارم. حالا من میخوام موو کنم مثلا 4.jpg رو داخل فولدر فایلز. خب اینتر رو که بزنم موو میکنه، ببینید ls کن فایلز موو کرد، اما به من نگفتش که بابا یه فایلی به نام در واقع 4 اونجا وجود داشت ولی اینجا مووش کرد. ممکنه اووررایت کرده باشه. اگر من بخوام ببینم چه اتفاقی داره میفته این کارو میکنم. پیشفرض خیلی از ادیتورها، خیلی از در واقع شل ها این رو بهتون نشون نمیدم، یعنی پارامتر پیشفرضشون داش آی اینتراکتیو خورده. اینتراکتیو یعنی به من نشون بده داری چیکار میکنی. من میگم env کن c.jpg رو داش آی یا ماینوس آی حالا ببرش داخل فایلز. اینطور که بکنم میگه ببین یه فایلی وجود داره به نام c.jpg، میخوای اووررایتش بکنی؟ من اینجا باید بنویسم yes، اینتر کنم تا اووررایت بشه. اوکی متوجه شدید؟ خب حله. الان من اگر برم داخل ls فایل، یه ls خالی بگیریم، ببینید دیگه الان c وجود نداره. ls فایلز رو که بزنم محتویاتش رو نشون میده. حالا من چون میخوام سناریوم انجام بدم همه فایل هام رو موو میکنم، میبرم یه لایه عقب‌تر، میگم موو کن ستاره نقطه jpg، یعنی هر چیزی با پسوند jpg. این استفاده از وایلد کارت ها رو کامل توضیح میدم و الان مثال دارم میذارم. هر چیزی با پسوند jpg یا در واقع 3 تا پسوند یه پوشه ببر بالاتر، موو کن. چی میگه؟ ببینید میگه permission denied، من نمیتونم موو کنم. خب هوم رو میزنم، طبق معمول سودو میزنم. سودو رو که بزنم پسورد روتمون رو میزنیم و کلیر، دستور من اجرا شد. الان من اگر ls بگیرم ls چی شد؟ آها من الان داخل پوشه ls cd فاصله ls dash a اینجا هستش. موو شد. کجا رفتش؟ یه لایه فکر کنم رفت بالا. cd یه نقطه بالاتر میرم توی هوم فولدر. بله ظاهرا رفته داخل هوم فولدر. این دوتا رو من عذرخواهی میکنم، من دستوری که اجرا کردم داخل پوشه اسکریپت نرفته بودم، به خاطر همین یه لایه رفت بالا. حالا موو میکنیم یه لایه میبریم جلوتر. خب یعنی میگه موو کن ستاره نقطه jpg رو به داخل پوشه ما هوم چیز باید توی یونیتی دیگه، درسته؟ توی پوشه یونیتی کپی کن، مووش بکن. اینتر که میکنم مجددا سودو اینتر میکنم و حالا چه اتفاق میفته؟ فایل های من الان cd تیلدا برمیگردم هوم دایرکتوری یونیتی کلیر میکنم. ls که بگیرم دو تا فایلی که اشتباها رفته بود یه پوشه بالاتر آوردمش داخل. من باید برم داخل پوشه فایلز ls بگیرم. خب اینجا میگم موو کن داش آی. خب چه چیزایی رو؟ ستاره نقطه jpg تمام عکسامو ببر یه پوشه بالاتر، 2 نقطه. خب چون طبق معمول سودو رو هم میخواد از من، سودو رو میزنم. سودو که میزنم همه عکس‌ها رو میبره بالاتر، چون داش آی زدم میپرسه، میگه اونجا مشابهش وجود داره. 1 وجود داره، کپی کنم yes. 2 وجود داره، کپی کنم، ببخشید موو کنم yes. حالا صفحه رو پاک میکنم، یه دونه دایرکتوری برمیگردم عقب، لیست میکنم، میبینم که هر 4 تا فایلم برگشت. از فایل دیگه چیزی نداریم. اوکی. خب شما اگر در واقع بخواید ببینید که واسه امتحانتون چه چیزهایی مد نظرتون از همین سویچ داش آی فکر میکنم کفایت بکنه. env فولدرها رو هم برای شما موو میکنه. ولی اگر اطلاعات بیشتری خواستید من env واردش میشید و در واقع اطلاعات رو میبینید. اصلا داش فورس چیز میکنه، اووررایت میکنه، هیچ پیام به شما نمیده. داش آی که استفاده کردیم اینجا میبینید و خیلی از موارد. وربوس مود هم هر جایی با توجه به دستورات قبلی که گفتیم دونه دونه مراحلی که داره اتفاق میفته رو بهتون نشون میده. داش آی بهتون اخطار میده که آقا یه همچین فایلی وجود داره، دارم کپی میکنم، دارم موو میکنم. اما داش
وربوس دقیقاً داره میگه که چه فرایندی داره بک‌گراند قضیه انجام میشه. کیو رو میزنم خارج میکنم، کلیر میکنم. خب این از دستور env مون. حالا میریم سراغ پاک کردن فایل ها. خب کاری که ما خوب کلا بلدیم. ls میکنیم. من میخوام یه فایل 4.jpg حذفش کنم. ببخشید عذر میخوام. خیلی دستور تنبلانه ای داریم. rm remove. خب اسم فایل remove کن، اسم فایل 4.jpg اینتر میکنیم و حذف میشه. خیلی راحت. ls که بگیرم اینم که 4 دیگه وجود نداره، حذف شد. اوکی. اما یه سوالی، ما بعضی اوقات فایل هامون نیا کن دیلیت که میکنی ویندوز دیدی yes no میپرسه، لینوکس yes no پیش‌فرض نمیپرسه. شما باید یا تو شلتون تعریف بکنید یا اینکه از پارامتری به نام -i استفاده کنید. مثلا من میگم rm کن itp1.txt رو. خب اما اینجا میام از یک پارامتر به نام -i استفاده میکنم، میگم مطمئنی پاک کنم؟ مطمئنی میخواین رو پاک کنم؟ yes رو میزنم. پیشفرض خیلی از دستورات این رو نداره. من اگر نو بزنم اونجا پاک نمیشد. اینتراکتیو این اطمینان دریافت کردن از فایل همیشه حواستون باشه -i سویچ کاربردی هست براتون. اما میخوام rm کنم، یه دونه فولدر رو میخوام پاک کنم. مثلا یه فولدر دارم اینجا به نام فایلز، واردش میشم ls فایلز، محتویاتش چیه؟ اسکریپتس داخلش هستش. خب یا بذار چیز رو پاک بکنیم، بذار محتویات ls کن مثلا دانلودز. محتویات دانلودز یه دونه هستش. من میخوام پوشه دانلودز رو حذف کنم، می‌نویسم rm کن دانلودز، یه دونه فولدر رو میخوام پاک کنم. اینتر میکنم، میگه شرمندتم عزیز من، عزیز دلم، قربونت برم. rm نمیتونه به شما اجازه بده که چه اتفاقی بیفته؟ فولدر رو حذف کنید. فولدر رو من نمیتونم حذف کنم. پس چیکار باید بکنم؟ میگه ببین اگر rm میخوای استفاده کنی و فولدر یه پارامتر رو استفاده کن به نام r که ریکرسیو هست. ریکرسیو میدونی چقدر معنی داره؟ خب خیلی راحت. میگم حالا دانلود رو پاک کن و میبینم که خطایی نداد. ریکرسیو خیلی در واقع کار درستی کرد. من ls میگیرم، میبینم که دیگه پوشه دانلودز وجود نداره. اما بچه یه سویچی وجود داره، یه پارامتری وجود داره به نام -f. فورس کردن، اجبار کردن خیلی خطرناک هستش، مخصوصا اگر شما با ترکیب کردن سویچ -r و -f بخواید کار بکنید. -r-f سویچ بسیار بسیار خطرناکی هست، میتونه تقریبا کل سیستم لینوکس شما رو مختل کنه. مثلا بنویسم rm -rf همه رو پاک کن، فورس کن، اسلش. این اسلش یعنی روت، همه چیز رو پاک کن. تقریبا این دستور رو بهش میگن چی میگن؟ انفجار اتمی لینوکس، همه چیز رو پاک میکنه. طبیعتا من قرار نیست اینجا اجراش کنم. اگر شما دوست دارید اجرا کنید میتونید یه اسنپ شات بگیرید و تست بکنید. البته با سودو هم طبیعتا باید اجرا کنید. کاربرتون فقط حتما باید روت باشه. الان من اگر یونیتی رو بدم، در واقع هوم فولدر یونیتی رو میتونه پاک بکنه. من دوست ندارم این کار بکنم. دستور خیلی خطرناک هستش. در واقع همه چیز از بین میبره. اوکی، این دستور پس تو ذهنتون باشه. طبیعتا اگر میخواید بدونید چه اتفاقی داره میفته از سویچ -i میتونید استفاده بکنید. -i بحث همون اینتراکتیو بودنه. من چی بود دستورمون؟ rm. شما میتونید منوال rm رو هم بخونید، مثلا فورس کردن که گفتم الان بشه -i به شما اخطار بده قبل از هر حذفی و به همین ترتیب سویچ های دیگه. وربروس گفتیم، ریکرسیو رو گفتیم. اینا مواردی هستش که داخل امتحانتون مهمه. کیو رو میزنیم خارج میشیم و صفحمون رو پاک میکنیم. اوکی، اینم از دستور چی شد؟ دستوری شدش در واقع برای حذف کردن فایل ها یا rm رو که ما گفتیم استفاده کردیم. اما میریم سراغ دستور بعدی. بچه من میخوام یه فایل ایجاد کنم. الان من مثلا میخوام یه فایل درست کنم به نام 4.jpg. 4.jpg چی درست کنم؟ دستوری به نام تاچ. تاچ در لفظ یعنی لمس کردن. تاچ دو حالت داره. اگر تاچ رو استفاده بکنید فایلی وجود نداشته باشه، اون فایل رو ایجاد میکنه. اگر فایل وجود داشته باشه، زمان تغییر فایل رو عوض میکنه. یعنی اگر ساعت سیستمتون الان 1:45 دقیقه است، میزنه زمان آخرین تغییر 1:45 دقیقه. دقیقاً میگن تاچ کردن، لمس کردن. اینم دقیقاً لمس کردن فایل. خب من الان یه فایل درست میکنم، char.jpg ایجادش میکنه.
ls که بگیرم میبینم آها .jpg ایجاد شد، هیچ ظرفیت خاصی هم نداره. خب ظرفیت نداره از کجا متوجه میشم؟ ls-l رو که بگیرم -l لیست به من نشون میده، میبینم char.jpg هیچ ظرفیتی نداره، با 0 ظرفیت ایجاد میشه. حالا دقت کنید دوستان، یه دقت کنید این بد نیستش. خب الان گفته 10:02 در واقع ساعتی بوده که من این رو تغییر دادم و استفاده کردم. من یه چند ثانیه صبر میکنم، مجددا دستور تاچ رو میزنم برای char.jpg. طبیعتا char.jpg ایجاد نمیشه. تاچ کن char.jpg اینتر میکنم، هیچ اتفاقی نمیافته. ولی مجددا ls-l که بگیرم میبینم 10:02 بود دیگه، شد 10:03. یعنی زمان اکسسی که پیدا کردیم بهش، دسترسی که پیدا کردیم تغییر کرد. اوکی، اینم کاربرد دستور تاچ هستش که حالا ما چند تا فایل میخوایم باش درست بکنیم. مثلا خب زمان هم نشون دادیم که تغییر میکنه دیگه. اما من یه ls بگیرم. من یادم رفت یه چیزی رو بگم. ما یه کاری داریم به نام موو کردن، درسته؟ موو رو که انجام دادیم، اما یه دستور دیگه ای داریم داخل لینوکس که برای رینیم کردن استفاده میشه. دوستان دقت کنید، در سیستم عامل لینوکس در سیستم عامل لینوکس ما دستوری برای رینیم کردن فایل نداریم، مثل ویندوز راست کلیک کنه رینیم میزنه یا دستور دیگه ای. ما با استفاده از همون دستور موو این کار رو انجام بدیم. من وقتی میگم موو کن مثلا 4.jpg رو به 5.jpg چی کار میکنه؟ فایل 4.jpg رو رینیم میکنه در همون مسیر به 5.jpg. اینطور که بکنم میبینم ls میگیرم، میبینم که 5.jpg داد و 4 تغییر نام داد. اوکی، این هم از بحث چی میگن؟ رینیم کردن در واقع فایل ها در سیستم عامل لینوکس هست که شما طبیعتا بایستی بتونید ازش به خوبی استفاده کنید. اما خب ما یاد گرفتیم فایل درست کنیم. اگه بخوام فولدر درست کنم چیکار میکنم؟ یه دستوری هست به نام دستور mkdir، بازم تنبلی ماست دیگه، make directory. اسمشو میذارم امقزی، یه دونه یونیتی درست میکنم، mkdir یه دونه امقزی درست میکنم چون لفظش اومد امقزی رو من دوست دارم. خب الان ls که بگیرم چه اتفاقی میفته؟ هم امقزی ایجاد شد هم یونیتی، دو تا فولدر ایجاد کردم. خب اگر بخوام حذفش کنم چیکار میکنم؟ میگم rmdir، اسم فولدرم امقزی. خب اینطور که بکنم ls که بگیرم دیگه امقزی وجود نداره اینجا. اوکی، اینم حذف کردن. اما نکته، آیا من با rmdir remove directory میتونم یه دایرکتوری که فایل داخلش هست رو حذف کنم؟ تست میکنم، میگم فایلز رو حذف کن. داخل فایل یادتون باشه یه سری فایل وجود داره. اینطور که میگم میگه شهرمنده اخلاق ورزشی دایرکتوری خالی نیست که من بخوام حذفش بکنم. اوکی، دایرکتوری خالی نیست که من بخوام حذفش بکنم. کلیر میکنم. اگر بخوام حذف کنم دایرکتوری از چی باید استفاده کنم؟ دستورش رو گفتم دیگه، rm-rf رو استفاده میکنیم. اوکی، من کلیر میکنم. میریم سراغ دستور بعدی. ما یه دستوری داریم به نام فایل. فایل به ما نوع فایل هامون رو نشون میده. من ls میگیرم، میخوام بدونم نوع فایل 1.jpg چی هست. میگم فایل کن 1.jpg. اینطور که میکنم میگه یک فایل jpeg ایمیج، عکسه. اگه بخوام بدونم مثلا files.zip چه نوع فایلی، میگم فایل کن files.zip. میگه فایل زیپه، فایل آرشیو هستش. اوکی، اینو بهش میگن چی دوستان؟ اینو بهش میگن در واقع دستوری است که نوع فایل ها رو به من نشون میده. حالا اگر بخوام در این صفحه ای که قرار دارم همه انواع این فایل ها رو پیدا بکنم، ببینم چی هستش، فایل، فولدر، دایرکتوری، چیکار باید بکنم؟ استفاده از تکنیک گلابینگ یا وایلد کارت توصیه میشه. گفتم وایلد کارت همون استفاده از ستاره، علامت تعجب، علامت سوال هستش که بخوام استفاده بکنم. چیکار میکنم؟ میگم فایل کن ستاره. خب یعنی چی؟ یعنی تمام فایل هایی که داخل این دایرکتوری که من داخلش قرار دارم اینجا رو، نوعش رو به من بگو. اینطور که بکنم همه رو می نویسه. ببین مثلا میگه ویدیو دایرکتوریه، یونیتی دایرکتوریه، فلان دایرکتوری، این زیپه، این جی زیپه، این مثلا چه میدونم آرشیو لینوکس هستش، پوزیکس هستش، این یکی مثلا داکیومنتس، این یکی خالیه.
میبینی چقدر راحت. پس دستور فایل خیلی کاربردی هستش برای اینکه من بدونم در واقع چه نوع فایلی داخل سیستم هست دارم ازش استفاده میکنم. تصویرم کلیر میکنم. میریم سراغ در واقع گزینه بعدیمون که راجع به گلابینگ یا وایلد کارت میخوایم صحبت بکنیم. خب دوستان من چند تا علامت اینجا میکشم، توضیح میدم که هر کدوم از اینها چی کار میکنه، بعد میام تست میگیرم ازشون. اوکی، تست میگیرم و بهتون نشون میدم که کدوماشون کاربردی کدوماشون کاربردی نیست یا کمتر کاربردیه. ما یک علامتی داریم به نام ستاره، یه علامتی داریم، البته هیچ ربطی به خانم ستاره نداره قطعا، منظور استار هستش. خب بعد برداشت نکنید. علامتی داریم به نام علامت تعجب که ما این رو در برنامه نویسی اگر یادتون باشه به نام نات میشناسیم. یادتونه میگفتیم if not، این علامت نات هست. علامت سوال رو داریم اینجا، اینو نمیدونم براکت بهش میگن، A C اینا معنی داره. خب من الان براتون میگم، یا میگم مثلا A C، ببینیم چه تفاوتی اینا دارن. گفتیم به این تکنیکا میگن گلابینگ یا وایلد کارت استفاده کردن. ستاره یعنی هر چیزی، تعداد کاراکتر هم براش زیاد مهم نیست. خب اگر ما بخوایم بگیم داخل نتیجه جستجومون این کاراکتر خاص نباشه، از نات استفاده میکنیم. مثلا اگر من میگم not AC یعنی اونایی رو نشون بده که AC داخلشون نیست. علامت سوال یعنی یک تک کاراکتر، یک تک کاراکتر که فرقی هم نمیکنه چی باشه. براکت AC یعنی در واقع ما داریم اینجا اور تعریف میکنیم، A یا C. در نتیجه جستجوی من اگر A بود نشون بده، اگر C بود نمایش بده. اوکی، A وقتی خط فاصله بذاریم تا C یعنی A تا C، A B C یعنی الان اینجا B رو شامل نمیشه اما اینجا شامل میشه. خب اینا تو ذهنتون باشه. الان که این دستور نیست که بخوام راجع به صحبت کنم، میخوام تست بگیریم ازش. من میگم ls کن استار یعنی چی؟ یعنی هر چیزی رو که داخل این دایرکتوری میبینی لیست کن برای من. اینتر میکنم، همه چیز رو برای من میاره. ببینید اینجا لیست کرده، دسکتاپ مثلا محتویات دسکتاپ لیست کرده، همه چیز رو برای من آورده. اوکی، حالا میخوام از فیلترینگ یا گلابینگ استفاده بکنم. میگم ls کن لیست کن هر چیزی که 3 تا کاراکتر داشته باشه، مهم نیست چه کاراکتری، توی اسم و 3 تا توی پسوندش کاراکتر داشته باشه. هرچند در سیستم لینوکس زیاد تعداد پسوند و نوعش و اینا زیاد مهم نیست، این ویندوزیه، اما چون دید بچهای ما اکثرا ویندوزیه من دارم با همون حالت میگم بهتون. میگم هر چیزی رو که 3 تا اسمش بود 3 تا پسوندش بود رو به من نشون بده داخل این دایرکتوری. اینتر که بکنم میگه هیچ فایلی با این مشخصات وجود نداره. ls میگم ببینم راست میگه یا آره اینجا مثلا هیچ چیزی وجود نداره، اینا همشون 4 تاست. تست میکنم، میگم تاچ کن 123.jpg، تاچ کن مثلا abc.txt، تاچ کن مثلا cde.txt. من چند تا فایل میخوام درست بکنم دیگه. تاچ کن mne.txt و تاچ کن، نه همینجوری من دارم یه اسم میذارم jpg.txt. خب اینطور که بکنم ls که بگیرم میبینم که این فایل ها ایجاد شد. حالا کلیر میکنم، مجددا دستورم تکرار میکنم که نتیجه رو ببینید. میگم لیست کن هر چیزی که 3 تا اسمش بود، نقطه 3 تا پسوندش بود، 3 تا پسوندش بود، مهم نیست چه اعداد ارقام باشه. ببینید این 3 تا 4 تا این نتیجه رو آورد، 3 تا اسم 3 تا هم پسوندش. خب این از این. اما من اگه بخوام بگم مثلا هر چیزی که 3 کاراکتر رو پیدا بکنه چیکار میکنم؟ میگم ls کن هر چیزی که 3 تا کاراکتر بود پیدا کن. هیچ چیزی وجود نداره. ولی اگر مثلا یه فایل داشته باشم به نام ttt با هیچ پسوندی، الان ttt اجرا شد دیگه، ttt مون اینجا ایجاد شد و الان بگم ls کن هر چیزی که فقط 3 تا کاراکتر بود نشون بده، ttt رو به من نشون میده. اوکی، اینا رو باید خوب یاد بگیرید، ازش استفاده بکنید، برای امتحاناتون هم واجبه. خب حالا میخوام بگم هر چیزی که پسوندش 3 کاراکتر بود رو به من نشون بده. میگم ls کن استار یعنی مهم نیستیم بر چیه، هر چیزی که بود به نقطه که رسیدی مثلا پسوندش txt بود رو به من نشون بده. نمیخوام بگم تکسی، اینو دیگه داخل ویندوز هم سرچ کردم، پسوندش 3 کاراکتر بود، مهم نیست چه چیزی. اینطور که بکنم هر چیزی پسوندش 3 کاراکتر باشه به من نشون میده. اوکی، حله. خب
حالا یه کار دیگه میکنم، میخوام بگم هر چیزی که با AB شروع بشه، مهم نیست ادامش چی باشه، رو به من نشون بده. میگم ls کن، خب براکت میگم، براکت کن A یا C، A یا C میبندم، ادامش هر چی بود مهم نیست، این رو به من نشون بده. اینطور که میکنم میگه آها ما اینجا A داریم، A B C C D E هم داریم، فقط این دوتا هستند که یا هستند، A یا C اولشه، ادامش هر چیزی میتونه باشه. حالا اگر بخوام این کارو بکنم چی میتونم بگم؟ میخوام بگم که مثلا از A تا C میگم ls کن A تا C، یعنی A B C براکت بسته هر چیزی بود رو نشون بده. A تا C ستاره، اینطور که میکنم بازم همون رو نشون داد. حالا مثلا یه ذره عددش رو ببریم جلوتر، بگیم A تا N، هر چیزی بوده اول اسممون هر چیزی A تا N بود نشون بده. ببینید A تا N تقریبا هر چیزی نشون بده. بذار خیلی زیاده A تا N، مثلا بذاریم تا A B C D E F G H I J K J. خب این الان ببینید هر چیزی که تا J بود اول کار به من نشون داد. اوکی، حالا کلیر میکنم، اینم از نحوه فیلتر کردن. میخوام بگم هر چیزی که A و C نبود اولش رو به من نشون بده. چی شد؟ میخوام بگم هر چیزی که A تا C نبود رو به من نشون بده. دقت کنید، not یعنی نبودن. اینطور که میکنم مطمئن باشید ABC و اینها دیگه در نتیجه نمایش داده نمیشه اون فایل های ABC مون. اوکی، این هم از نبودن. بودن یا نبودن مسئله این است. اوکی، خب میریم سراغ ادامه این دستور رو. میخوایم راجع به دستور find صحبت بکنیم. خب من یه سری تغییرات، یه سری فایل ها داخل این سیستم قرار دادم. ls-a مشخصات تمام فایل ها رو نشون میده، فایل هایی که مخفی هستن رو هم نشون میده که گفتیم اونا با نقطه شروع میشن. میریم سراغ پیدا کردن فایل ها. خب من میخوام مثلا فایل های مختلف دارم داخلشون جستجو کنم. من با استفاده از دستور find میتونم در واقع فایل مورد نظرم رو پیدا بکنم. میتونم بگم find کن، پیدا کن. مسیر باید به find بدید بچه. شما میتونید بگید مسیر کجا باشه. من نقطه رو وقتی میزنم میگم یعنی در دایرکتوری فعلی. اینطور که بکنم چه اتفاقی میفته؟ تمام فایل هایی که در مسیر فعلی وجود دارند و زیر شاخه هاشون رو نشون میده. دقت کنید، هم در مسیر جاری هم زیر شاخه هاشون. من خیلی فایل داشتم اینجا، ببینید در پوشه کش کلی فایل داشتم، همه اینا رو به من نشون داد. پس دقت کنید، پیشفرض دستور find نقطه مسیر جاری و زیر مجموعه ها رو نشون میده. حالا من اگر بخوام جستجو بر اساس اسم باشه میگم dash name، من دنبال این اسم هستم، اسمم رو تعریف میکنم، میگم دنبال فایل هایی بگرد مثلا با U شروع بشه و هر چیزی ادامش باشه، این رو به من نشون بده. دقت کنید پارامتر جستجو شما باید بین کوتیشن ها قرار بگیره، دابل کوتیشن. اینطور که میکنم فقط مواردی رو پیدا میکنه که با U شروع میشه و ادامش هر چیزی میتونه باشه. یونیتی 2، یونیتی 1، یونیتی 3، یونیتی فلان، یوزر کریستروک فلان فلان فلان، همه اینها نمایش داره میشه. اوکی، این نوعش هست. حالا من اگر بخوام یک چیز جالبتری رو سرچ بکنم، میخوام بگم کلیر بکن، اول میخوام بگم find کن در دایرکتوری جاری بر اساس اسم براکت. حالا این که پارامترون باید داخلش قرار بگیره. میگم هر چیزی با A تا C شروع شد، خب و خب این وعه خیلی مهمه، ستاره نقطه ستاره. یعنی چی؟ یعنی A شروع بشه، مهم نیست ادامهش چی هستش، به نقطه که رسید ادامه هم در واقع پسبند حتما داشته باشه، نقطه این وسط داشته باشه. هر چیزی رو برای من پیدا میکنه که با A تا C شروع بشه، یعنی B ها رو هم به من نشون میده. حالا اینجا نداره A تا C، B ها رو هم باید به من نشون میده. A تا C ادامهش هر چیزی میتونه باشه، همونطوری که میگه ادامهش هر چیزی میتونه باشه تا برسی به نقطه. ادامهش هم هر چیزی میخواد باشه. مثلا اینجا برید، اینجا 3 کاراکتره، اینجا مثلا چند کاراکتره؟ 5-6 کاراکتره. اگر من میخوام تعداد پسفند رو مشخص کنم میگم چی؟ میگم find کن dot dash
من اگه بخوام یه نوع فایل رو مثلا پیدا کنم name، اینجا میگم ستاره نقطه jpg ها رو برای من پیدا کن. یادتون توی ویندوز هم میزدیم اینطور که بکنم فقط فایل هایی با پسوند jpg و عکس ها رو برای من پیدا میکنه. اینم نحوه فیلتر کردنش هستش. اوکی، خب کلیر میکنم براتون. میریم سراغ دستور بعدی. البته شما بچه‌ها منوال ها رو حتما بخونید، برید توی منوال فایند ببینید چه پارامترهایی داره که به دردتون بخوره، ولی واسه امتحانتون همین 3-4 تایی که گفتیم کفایت میکنه. خب زیادم اتفاقا دردسر نداره. خب کیو رو میزنم، خارج میشم، کلیر میکنم طبق معمول. میریم سراغ جستجو کردن بر اساس اندازه فایل. ما بر اساس اسم جستجو کردیم، میرسیم جستجو کردن بر اساس اندازه فایل. من میخوام تمام فایلایی که بالای مثلا 1 مگ هستن رو برای من شناسایی بکنه. میگم فایند کن در دایرکتوری فعلی داش سایز، بر اساس اندازه جستجو کن، هر چیزی که بالاتر از 1 مگ بود رو به من نشون بده. اینطور که میکنم تمام فایل هایی که من داره نشون میده بالای 1 مگ هستن. خب بالای 1 مگ هستن. من یه ذره خب اندازه رو ببرم بالاتر ببینم چه نتیجه نشون میده. میگم همین دستور رو بالای البته باید امش هم وارد بکنم، مثلا بالای 3 ام که مگابایت رو مشخص بکنه. بالای 3 مگابایت فقط یه فایل داریم به نام places.sqlite. بالای 3 مگ رو به من الان نشون داده. اوکی، حالا میخوام میگم کمتر از 5 مگ رو نشون میده. میگم هر چیزی که فایند کن در دایرکتوری فعلی با استفاده از پارامتر اندازه، هر چیزی کمتر از 3 مگابایت بود رو به من نشون بده و تمام فایلایی که به من نشون بده زیر 3 مگ خواهد بود. اوکی، شک نکنید در اینکه زیر 3 مگ خواهد بود. اگر میخواید توی نتایج جستجوتون بذارم راهنماشو بگم کجاست. مثلا داخل یه جایی هستید یه فایلی هست میدونید 400-500 مگ فایل ایمیجه، با استفاده از این دستور شما خیلی راحت میتونید تعریف کنید. بگید آقا فایند کن مثلا داخل دایرکتوری فعلی بر اساس سایز یه فایلی دارم که مثلا بیشتر از 300 مگ هستش، اونو به من نشون بده. قطعا اون فایل رو برای شما پیدا میکنه و در واقع نشون میده. البته شما کارهای دیگه هم میتونید بکنید بچه‌ها، مثلا ترکیبی استفاده بکنید. مثلا من بیام بگم که آقا شما بر اساس سایز اول جستجو کن، اونایی هم که اسمشون اینه و سایزشون این هستش برنشون. مثلا من میگم فایند کن در دایرکتوری فعلی بر اساس سایز، هر چیزی که سایزش مثلا کمتر از 3 مگابایت هست و این و چجوری تعریفشه؟ داش نیم، نیمش هم مثلا با ستاره نقطه jpg هست رو با من نشون میده. چه اتفاقی میفته؟ میاد میگرده هر عکسی که چون ستاره دات jpg زیر 3 مگ هست رو به من نشون میده. این چرا میکنم؟ عکسایی که زیر 3 مگه. یا میگم برعکسش، میگم عکسایی که بالای 1 مگ هست رو به من نشون میده. بالای 1 مگ رو به من نشون میده، یعنی اینجا میگم 1 مگ مثبت، عکسی نداریم که 1 مگ بالای 1 مگ باشه خب و JPG باشه. پس من میتونید خیلی از کارهای دیگر با این روش انجام بدید، ولی خواستیم بدونید که اینجوری میتونید ترکیبش کنید یا یک اسم خاص رو براتون پیدا بکنه. اوکی، خب ما کلیر میکنیم. جستجو بر اساس اندازه رو گفتیم، بر اساس اسم رو هم گفتیم، اما ما جستجو بر اساس نوع هم داریم. مثلا من میگم فایند کن در دایرکتوری فعلی داش تایپ نوع، من یه نوع خاص رو میخوام پیدا بکنم. مثلا شما وقتی بگید F فقط فولدرها رو برای شما پیدا میکنه. کجایی؟ داش فولدرها. من اشتباه دستور رو وارد نکردم. فولدرها رو با محتویاتش نشون داد، نباید به این شکل باشه. فقط فولدرها رو باید به من نشون بده. حالا من کجای دستورم اشتباه کردم؟ بگیم خب فایند کن، چون به صورت ریکرسیو بالا پایین هم میره، البته به صورت خودکار فایند ریکرسیو پیشفرض هست. میگم خب من عذرخواهی میکنم، من دارم میگم F فایل هست دوستان، F فولدر نیستش. D منظور دایرکتوری هستش. من میگم داش تایپ کن، تعجب کردم گفتم دستور درسته.
خب من اینجا میگم دایرکتوری ها رو برای من پیدا کن، اینجا منطقی همش دایرکتوری ها رو برای من توی دایرکتوری فعلی پیدا میکنه. دقت کنید خود دستور فایند به صورت پیش‌فرض چیه؟ گفتیم ریکرسیو است، یعنی داخل زیر مجموعه رو میره سرچ میکنه و میاد. شما میتونید بگید یه در دایرکتوری فعلی یه فایلی که از نوع مثلا یه فایل رو پیدا بکنه، چون شما دایرکتوری هم ممکن داشته باشید، یه فایل رو پیدا کنید که سایزش برای ترکیب کردنش بالای 5 مگابایت باشه. این چه اتفاقی افتاد؟ نوعش فایل باشه و بالای 5 مگابایت باشه. خب شما میتونید این تا کار دیگه هم داشته باشید. سویچ هایی که باید در نظر داشته باشید، حالا منوالش هم ببینید. داش ال هست برای پیدا کردن سیمبولیک لینک ها، داش اف برای پیدا کردن فایل ها نوعمون تعریف میشه و داش دی هستش که برای دایرکتوری ها استفاده میشه. اوکی؟ پس سرچ کردن بر اساس نوع اطلاعات رو هم متوجه شدیم. اوکی؟ میریم سراغ بعدی. ما فایند هنوز تموم نشده، ما کلی دستور داریم که باید با استفاده از در واقع فایند استفاده بکنیم. ما دستوری داریم که میتونیم با استفاده از اون بیایم در واقع بر اساس زمان پیدا بکنیم فایل ها رو. حالا این زمان میتونه اکسس تایمش باشه، یعنی زمانی که من پیداش کردم اون فایل رو و بهش دسترسی پیدا کردم، زمان تغییرش باشه یا چنج تایمش باشه، خب زمان تغییر پیدا کردنش باشه. اینا خیلی تفاوت داره و در واقع اینا همش هم بر اساس روز یا ساعت میشه تعریف کرد. میگم فایند کن، پیدا کن در دایرکتوری فعلی. میگم داش ای تایم. ای تایم یعنی اکسس تایم، چیزی که در طی یک وهله زمانی خاص دسترسی پیدا کنه. مثلا من میگم داش یا مثبت 2 روز، پارامترش هم 2 هستش، یعنی الان چیزی که میگه در طی 2 روز گذشته تغییر کرده رو باید نشون بده. هر چیزی که در دایرکتوری فعلی طی 2 روز گذشته تغییر کرده باشد رو به من نشان میدهد. بذار یه مقدار بیشترش کنیم، شاید کمترش بکنیم، نتایج بهمون ببینیم. مثلا میگیم 1 روز، کم هم نمیشه، انقدر ماشاءالله تغییر کرده رو این سیستم فایل ها که این رو نشون میده. بهش میگن اکسس تایم، تو ذهنتون باشه. خب ببینیم چنج ها چی هستش. فایند کن، چون ما البته خیلی تغییرات داشتیم اینجا، بحث کپی کردن و موو کردن ها همون بحث تغییرمون هستش. فایند کن در دایرکتوری فعلیمون و زیر مجموعه هاش چنج تایممون به هم بگو. سی تایم میشه چنج تایم، مثلا طی 5 روز گذشته هر فایلی که تغییر کرده رو به من نشون بده که میبینیم به من اینو میگه این فایل ها همش در طی 5 روز گذشته تغییر کرده. اینم کمترش میتونم بکنم، باز کلیر کن، دستورمون رو میاریم مثلا میگیم طی 1 روز گذشته. اینا 1 روزه. طبیعتا تعداد فایل کم نیستش دوستان، من فقط میخوام اسمش باشه که شما بدونید. مثلا شما با استفاده از دستور تاچ چنج تایمتون عوض میشه، سی تایم رو عوض میکنه دستور تاچتون. مجددا کلیر میکنم. 2 تا دستور دیگه هم هستش از این فایند کردن و بعد میریم سراغ در واقع دستورات دیگه‌مون و دستورات آرشیو کردن و زیپ کردن فایل همون. اوکی، خب ما دستوری داریم به نام ام تایم. میگیم فایند کن چی در دایرکتوری فعلی، من داش ام تایم رو به من بگو. خب ام تایم که مخفف به چی هستش؟ مودیفاید کانتنت هستش. مودیفاید کانتنت خیلی به درد شما میخوره توی مخصوصا توی فرآیندهای فارنزیکس. خب مثبت 1 توی فرآیندهای فارنزیکس یا کشف جرم شما با استفاده از این دستور متوجه میشید که آخرین بار این چه چیزهایی روی این سیستم تغییر کرده. مودیفیکیشن دیت ها رو به من نشون میده، مثلا میتونم ببینم چه تاریخی این تغییر کرده. توی فرآیندهای فارنزیک یا کشف جرایم رایانه استفاده میشه و به این شکل. بریم سراغ قسمت بعدیمون که بحث استفاده کردن از دستورات آرشیو کردن و فشرده سازی اطلاعات یا آرکایوینگ اند کامپرشن هستش که الان میایم راجبش صحبت میکنیم. خب دوستان، دستورات بعدی که میخوایم کار بکنیم دستوراتی هستش که برای آرشیو سازی یا فشرده سازی اطلاعاتمون استفاده میشه. ما دقت کنید یه آرشیو داریم یه فشرده سازی، این دو تا یه مقدار متفاوت هستن. ما آرشیو یعنی که فایلامون رو میخوایم از شلختگی در بیاریم، تعداد زیادی فایل داریم، اینها میخوایم منظم کنار هم قرار بدیم. مثلا تمام فایلای اکسل یه جا قرار بدیم، تمام فایلای تکست رو یه جا قرار بدیم. خب میگم آرشیو کردن. خب
ما به نظرتون اینو دارم مثالی که دارم میذارم، میگم شما 10,000 تا فایل میخوای انتقال بدی، بهتر اینه که همه این 10,000 تا رو تبدیل به یک فایل بکنی با پسوند مثلا تار یا پسوند زیپ انتقال بدید، یا اینکه دونه دونه این 10,000 تا رو انتقال بدید. طبیعتا ایجاد کردن یه تنگ فایل خیلی بهتره. اینو در واقع بهش میگن آرشیو کردن، یا حالا کنارش هم میتونیم فشارسازی داشته باشیم. یکی از دستوراتی که خیلی کاربردی هستش دستور CPIO هستش. من ls میگیرم، لیست میگیرم محتویات اینجا رو، میخوام از CPIO استفاده کنم. مثلا میخوام بگم که آقا خروجی دستور ls که مجموعه اینا هست با زیر مجموعش همش یک فایل خروجی به من داده بشه. خب میگم سودو کن ls لیست کن خروجی دستور لیست رو بریز داخل دستور CPIO رو استفاده میکنم، داش او میزنم که آوتپوت به من بده. حالا با استفاده از این علامت کوچکتر خب خروجی دستورم رو مشخص میکنم، میگم در دایرکتوری فعلی یه فایلی درست بکن به نام ls import یا اکسپورت بذارم ls import. خب یعنی خروجی دستور ls ایمپورتش داخل این فایل میاد .cpio. الان این دستور چیکار میکنه؟ دستور ls رو اجرا میکنه، خروجیش رو میگیره وارد دستور cpio میکنه، آوتپوت ما یک فایلی هست به نام cpio. یعنی تمام خروجی اینجا در قالب یه فایل به من نمایش داده میشه. اینطور که میکنم میگه 19157 بلاک ایجاد شد. ls که بگیرم متوجه میشم که بله یه فایل اینجا وجود داره به نام cpio. ظرفیتش چقدره؟ ls-l میگیرم، میبینم ls-importi که من اینجا ایجاد کردم خیلی ظرفیتش بالاست. چرا؟ چون خروجی همه این فایل داخلش قرار داره. اوکی؟ کلیر میکنم دستورم رو. خب این در واقع نحوه استفاده کردن از دستور CPIO است. حالا شما میتونید خیلی کارهای قشنگ‌تر بکنید. من میخوام تمام فایلایی که پسوند زیپ دارن، اینجا زیپ، مثلا اینجا هم زیپه، خب اینا رو یه دونه فایل خروجی بگم، میگم ls کن، یا اصلا قشنگتر میکنم میگم find کن در دایرکتوری فعلی هر چیزی که پسوند زیپ داره رو در قالب یه فایل خروجیش رو CPIO کن داش آوتپوتم فایل خروجیم اسمش این باشه، در دایرکتوری فعلیم اسمش باشه zip files .cpio. یعنی تمام فایلایی که زیپ هستن داخل این زیر مجموعه همشو میاد داخل چی قرار میگیره؟ داخل CPIO قرار میگیره. خب داخل CPIO و خروجی ls که بگیرم میبینید که زیپ فایلز ایجاد شده، مجموعی از فایل های زیپی است که داخل این مجموعه بوده. من میگم ls کن داش l، ببینید ظرفیتش چقدره، ls داش l import در CPIO این هاست. ببینید زیپ فایل ها، تمام فایل های زیپی که داخل این زیر مجموعه وجود داشت همشون اینجا قرار گرفتن. این نحوه استفاده کردن از دستور CPIO از خیلی ساده هستش، زیاد پیچیدگی نداره. اگر میخواید اطلاعات بیشتری پیدا کنید من CPIO رو میزنید و در واقع اطلاعاتش رو میتونید ببینید. خیلی خیلی سویچ ها و فلک های زیادی داره. شما در همین حد بدونید فکر کنم کفایت کنه برای این دورتون. کلیر میکنم. من بچه‌ها تا الان که اینجا هستید، چون میخوام نحوه ایمیج گرفتن رو بهتون نشون بدم از CD DVD بعضن USB استوریج هایی که میزنید، الان من یه دونه فلش مموری رو وصل میکنم به سیستم. خب این فلش مموری رو میخوایم ازش ایمیج بگیریم. عجله نکنید. خب با استفاده از چه دستوری؟ الان من USB رو زدم به سیستم، به لینوکس هم زدم، امیدوارم بشناسه الان. خب شناخت USB رو من دستوری دارم به نام df که حالا بعداً راجع به دیسک صحبت کنیم بهتون میگیم. داش h رو میزنم که استوریج هام رو به من لیست کنه نشون بده. همونطوری که میبینید اینجا نوشته SDB dev/stb، یک خورده گیگ هستش، 80 مگش استفاده شده و اسم مدیام هم یونیتی هستش. من میخوام از این یک ایمیج بگیرم. ما دستوری داریم به نام به نام dd که گفتیم dd چیکار میکنه؟ میتونه بیاد از فایل هایی که داخل استوریج من، دیوایس من قرار داره، یا حتی یه مجموعه‌ای که قرار دارم، بلاک به بلاک یعنی چی؟ از طریق دیسک ایمیج بگیره. یه چیز خیلی ساده بگم که برای مفهومش جا بیفته. اگه از نرم افزارهای ایمیج گیری مثلا پاوریزو استفاده کرده باشید یا ایمیج گیری خود ویندوز که مثلا یه پسوند ایزو میزن، اینجا هم دقیقاً یه هم چیزی هستش. دیدی تقریبا میاد بلاک به بلاک از هارد دیسک شما بکاپ میگیره یا ایمیج میگیره. من دستور دیدی رو استفاده میکنم. قبلا یه بار توی لینوکس اسنشیالز به صورت آزمایشی از این استفاده کردیم، در سیستم عامل سنتوس هم بود فکر میکنم، اما اینجا میخوایم یه ذره اصولی‌تر کار کنیم. دیدی رو استفاده میکنیم، میگیم اینپوت فایلمون چی باشه. خب اینپوت فایلمون چی رو تعریف میکنه؟ میگه من میخوام این دیوایس رو چیکار بکنم؟
بکاپ بگیرم، دقت کنید من کل دیوایس رو میخوام بگیرم، فقط یه پارتیشن نمیتونم بگیرم. SDB1 یه پارتیشنه، من کل این رو میخوام بکاپ بگیرم. میگم /dev/sdb میخوام از این ایمیج بگیرم. آوتپوت فایلمون چی باشه؟ آوتپوت فایلش هم اسمشو میذاریم مثلا usb -storage خب .img ایمیج میخوام بگیرم از این استوریجم. اوکی، این رو که بزنید چه اتفاقی میفته؟ شروع میکنه ایجاد کردن در واقع فایل ایمیج ما بیت به بیت، یا بهتر بگیم بلاک به بلاک، در واقع اطلاعات موجود روی این دیسک رو میخونه و در قالب یه فایل خروجی میگیره. این خیلی خوب برای ایمیج گرفتن. طبیعتا یه مقدار زمان میبره تا این فایل ایجاد بشه. من اینتر که بکنم، خب این کشت منو سودو اینتر که بکنم یه مدت زمان طول میکشه، یه ذره زمان میبره تا این کامل بشه. بعد از اینکه زمانش تموم شد، با استفاده از دستور ls میتونم ببینم که این فایل ایجاد شده. این فایل رو هر جا دیگه کپی کنید انگار که شما یک ایمیج کامل از این دستگاه گرفتید. شما میتونید از سی دی رامتون هم اینجوری ایمیج بگیرید. ثبت میکنیم تا دستور ما کامل اجرا بشه. خب فکر میکنم یه چند دقیقه طول کشید تا این 2 گیگ ایجاد شد. طبیعتا ایجاد کردن ایمیج طول میکشه. فقط یه نکته در خصوص دستور دیدی هستش که زیرو اسپیس ها یا فضاهای صفر هارد دیسک شما یا در واقع دیسک شما رو هم بکاپ میگیره و به هیچ عنوان شما در واقع یه نکته ای هستش که خودش کامپرشن که انجام نمیده، خودش فشار سازی انجام نمیده. شما میتونید فشار سازی رو با استفاده از دستورات دیگه بهش اضافه کنید. حالا من ls میگیرم، لیست میکنم ببینم فایل من ایجاد شده اینجا یا نه. ببینید فایل ما کجاست. ببینید usb storage-img کلیر میکنم، ls-l رو میزنم که مشخصات شما نشون بده. ببینید 2 گیگ اطلاعاتی هستش که داخل این فایل وجود داره. من کلیر میکنم تصویرم رو، میام. حالا ببینیم اصلا میتونیم موقع بازگردانش از چه دستوری استفاده میکنیم. بعضیا ممکنه بپرسن چجوری بازگردانش میکنه. همون دستور dbd خب میتونه بازگردانی هم انجام بده. خب به چه روش انجام میده؟ این بار به جای اینپوت فایل من چی رو مشخص میکنم براش؟ فایلی که ایجاد کردم usb خودش آورد استوریج ایمیج و آوتپوت فایلمون رو تعریف میکنم. میگم کجا ماونتش کن، مثلا چه میدونم به نام dev/sdb. میتونه این رو بازگردانی بکنه. خب به صورت بایت به بایت بازگردانی میکنه. خب من هدفم این کار نیستش، من هدفم بازگردانی نیست، فقط نحوه استفاده کردن از این مهمه. الان میخوام بیام این فایل رو بیام چیکار بکنم؟ فشار سازیش بکنم. چجوری میتونم این کار انجام بدم؟ دستورات زیادی از gzip هست، ganzip هست، bzip2 هستش که اینا الگوریتم‌هاشون متفاوتن. بر حسب نوع الگوریتم هر کدومشون ممکنه فایل‌های مختلف رو خیلی خوب فشار سازی کنن یا بد فشار سازی بکنن. اینا دیگه بستگی به الگوریتم‌هاشون داره و نوع فایلی که البته داریم فشار سازی می‌کنیم. خب من میگم gzip کن. خب میخوام فشار سازی بکنم. چه چیزی رو؟ usb استوریج img رو فشار سازی بکنه. چیکار میکنه؟ یه فایل درست میکنه با پسوند .gz. خب با پسوند .gz درست میکنه و این فایل ما، ایمیج ما فشار سازی میشه، حجمش بسیار کم میشه. اما نکتهش این هستش که دستور جیزی بعد از اینکه فایل ما رو فشار سازی کرد، اون فایل اصلی ما رو حذف خواهد کرد. اوکی؟ الان انجام که شدش، ما در واقع تست میگیریم. برای بازگردانی و اکسترکت کردنش هم ما از دستور gzip استفاده میکنیم. gzip، gzip این دوتا دستوراتی هستن که استفاده میشن. ثبت میکنیم تا فرآیند فشار سازی ما انجام بشه و مجددا برمیگردیم به ویدیومون. خب دستور من کار کرد. ls که میگیرم میبینم که کجایی؟ زیپ جیز کجاست؟ جیز img.js. خب یعنی این جیزه، نباید دست بزنید بهش. img.js ولی اگر دقت کنید دیگه فایل اصلیمون که img بود وجود نداره. یادتون چقدر ظرفیتش بود؟ من ls-l میگیرم. الان ببینید زیاد تفاوتی نکرده اما حجمش نسبت به قبل کمتر شده. من اگر بخوام این رو بازگردانی بکنم از چه دستوری استفاده میکنم؟ دستورش خیلی راحت، میگیم g unzip.
خب اسم فایلی که میخوایم اکسترکت بکنیم خیلی راحت میگیم که USB data storage img رو اکسترکت کن و منتظر میمونیم که فایل ما رو خروجی بده. بچه دقت کنید گفتم فشرده سازی الزاما قرار نیست خیلی حساس بیاد این کارو انجام بده، بسته به نوع فایلی داره که شما دارید فشرده سازیش انجام میدید. بعضا اگر فایلتون تکست باشه خیلی فشرده سازی قوی تر میشه، اگر فایلتون تصویر باشه ویدیو باشه فشرده سازیتون زیاد تفاوتی نمیکنه با الگوریتم های مختلف. اوکی الان که این خروجی رو داد میریم از دستور بیزیپ 2 هم استفاده میکنیم و بعد میریم سراغ بحث استفاده از نحوه استفاده از دستور تار که برای بیشتر بحث در واقع آرشیو کردن استفاده میشه. خب دستور جیانزیپمون رو میبینیم. ls که میگیرم مجددا میبینید که فایل من برگشت سر جاش و آنزیپ شد. حالا من اگر بخوام دستورم رو در واقع با الگوریتم دیگه فشرده سازی بکنم، دستور دیگه ما مثلا الگوریتمی داریم که الگوریتم بیزیپ 2 هستش. خب پسونداش هم دقت کنید جیزی برای در واقع بیزیپ هستش و مثلا پسوندهایی که اینجا می‌نویسن tgz.tar.gz هستش. الان بهتون می‌بینید بیزیپ 2 هم بیزیپ 2 هم در واقع پسوندی هستش که برای فایل دستور بیزیپ 2 استفاده میشه برای فشرده سازی. این الگوریتمش قوی‌تر هستش. خب که بذارید USB درایو رو میزنم و شروع میکنه فشرده سازی کردن. من دیگه نمیخوام زمان بذارم روی یه مقدار الگوریتمش متفاوت زمان زیادی هم میاره. مکانیزم کارش تقریبا مثل همون قطعا مثل همون USB جی آنزیپ و GZP هست که استفاده کردیم. اوکی پس دستور بعدیمون بیزیپ 2 هستش و بی آنزیپی که میتونیم استفاده بکنیم که الان استفاده کردیم. خروجی هاشون پسوند بیزیپ 2 و کجایی جیزی هستش. خب کلیر میکنم تصویرم رو، میریم سراغ دستور بعدیمون. خب به عنوان حسن ختام این ویدیو میریم سراغ آخرین دستورمون که دستور تار هستش. خب تار البته نه اینکه تار ببینید و این چیزا، تار مخفف در واقع تیپ آرکایور هستش. دستوری به نام تار. یه زمانی ما فقط استورج ما یک دستگاهی بود به نام تیپ یا نوار مغناطیسی برای ذخیره کردن اطلاعات استفاده میشد. از این دستور برای ذخیره کردن اطلاعات یا بهتر بگیم آرشیو کردن اطلاعات استفاده میشد. اوکی خب ما فشرده سازی رو انجام دادیم باز بیزیپ با در واقع بیزیپ 2 هم انجام دادیم، ببخشید با جیزیپ و بیزیپ 2 انجام دادیم. الان میخوایم با استفاده از تار این کار رو انجام بدیم. فشرده سازی حالا نه، بیشتر میخوایم در واقع آرشیو کردن رو یادتون بدیم که گفتم آرشیو یعنی چی؟ یه مقداری اطلاعات هست میخوایم اینا رو جمع کنیم داخل یک مجموعه در واقع منسجمی قرار بدیم. نمیخوایم هی فایل جدا باشه. خب مثلا الان محتویات پوشه فایلز رو ببینید ls فایلز. خب محتویات 4 تا محتویات داره. من میخوام این فایلز رو به جای اینکه 4 تا فایل مختلف باشه یه فایلش بکنم فولدرش رو، میام دستور تار رو استفاده میکنم. تار به صورت پیشفرض خروجی به شما نمیده در قالب فایل، با یه سری پارامتر براش تعریف کنید تا خروجی به شما بده. -c برای کرییت کردن یا ایجاد کردن استفاده میشه. V verbose mode یعنی نشون میده به ما که چه اتفاقی داره حین این فرایند تبدیل انجام میشه. F یعنی خروجیش یک فایل باشه. حتما دقت کنید توی لینوکس بعضا میبینید توی خیلی از دستورات مهم نیست اینا ترتیبش چی باشه، اما ترتیب در این دستور تار مهمه. سویچ F همیشه بایستی آخر مجموعه شما قرار بگیره، نه در واقع وسط یا کنارش. اوکی حالا فایل رو من میگه چه چیزی قرار خروجی این دستورشو باشه. میگم files.tar هستش. خب خروجی دستور از چه چیزی میخوای حالا خروجی بگیری؟ من میگم فولدری وجود داره به نام فایلز نقطه اسلش یعنی در دایرکتوری فعلی از پوشه فایلز چیکار کن؟ در واقع آرشیو بگیر. آرشیو که میگیرم میگه این وربوسی که من تعریف کردم این خروجی رو داد، یعنی میگه این فرایند انجام شد. من اگر لیست بگیرم ls میبینم که آها یه فایلی به نام files.tar ایجاد شد. اوکی حالا من نمیخوام الان خروجیش رو بگیرم، این نحوه ساختنش رو فعلا میگم. اگر من بخوام محتویات files.tar رو ببینم با یک پارامتر به نام t میتونم این کار رو بکنم به جای c. مثلا میتونم بگم تار کن، میخوام محتویات رو ببینم. دیدید وینرر رو باز میکنید، حالا وینرر فشرده سازی هم میکنه. تار الان من با این دستورم فشرده سازیشو انجام ندادم. وینرر باز میکنی چیزی رو از حالت فشرده باز نمیکنه اما محتویات رو نشون میده. منم الان میخوام محتویات فایل تارمو ببینم، میگم -tvf. خب
TVF یعنی چی؟ یعنی لیست فایل هایی که داخلش وجود دارن. این T مخفف لیست فایل هست. نمیدونم به چه در واقع منظور T قرار دارن، اما سویچش تیه. میگم files dot tar رو خب به من محتویاتش رو نشون میده، همونطور که می محتویات رو نشون میده اما اکسترکت نمیکنه. من کلیر میکنم، میریم سراغ دستور بعدیمون. من میخوام ضمن این که دارم آرشیو درست میکنم فایل ها رو با الگوریتم gzip بیام فشرده سازی هم بکنم. سویچش این شکلی میشه، میگم tar کن dash c که وجود داره، درسته؟ v verbose مودش رو به من نشون بده. بعد چه اتفاقی میفته؟ دقت کنید. z یعنی gzip میخوام بگیرم، z یعنی خروجیم فایل از الگوریتم gzip، یعنی آرشیو رو درست کن خروجی gzip به من بده و طبق معمول f آخرین گزینه شما باید باشه. خروجیش چیه؟ میگم files dot tar dot giz. خب این پسوندی است که خروجی میتونید پسوندش رو نذارید و بعدا خودش باید برید رینیمش بکنید. پسوند مهم نیست، اما من اینجا میذارم که مفهوم باشه. این خروجی از چه چیزی خروجی بگیرم؟ نقطه اسلش فایلز، مجددا از پوشه فایلز میخوام بگیرم. اینطور که میکنم ls که بگیرم میبینم یک فایل درست شد با پسوند gz. خب با پسوند جیزی من قبلا ظاهرا بیزی2 رو درست کردم. بذارید من حذفش کنم. rm files .tar.b اینو دیلیت بکنم چون الان میخوام بهتون بگم که چجوری اون رو درست میکنم. پس من الان دو تا آرشیو درست کردم، یکی تار یکی جیزی. حالا بیز2 رو میخوام درست بکنم، الگوریتم بیزیپ رو میخوام استفاده کنم. میگم تار مجددا داش سی وی. حالا برای اینکه خروجی ما بیزیپ2 باشه از J استفاده میکنم. نمیدونم از سازندش بپرسید چرا از J استفاده میکنه، ولی باید J بزنه که بیزیپ2 بهتون بده. خروجش چه فایلی میشه؟ میگم files.tar.bz2 خروجیش. اوکی، از چه چیزی؟ از فولدر فایلز. اینتر میکنم و حالا اگر ls بگیرم میبینم که files.tar ما ایجاد شد، بیز2 ما ایجاد شد، جیزی ما هم ایجاد شد. خب من اگر بخوام واقعا ببینم چه تفاوتی در الگوریتم ها اینا وجود داشته، ls-l رو میگیرم، میبینم نکنید خود فایلز مثلا محتویاتش 4 خورده بوده. دایرکتوریش البته خود دایرکتوری میگه، این فایل های داخلش رو نشون نداد قطعا. files.tar 99، files.bz2 95 و جیزی 95 و 3. البته هرچند الگوریتم بیز2 پیشرفته تر و قابل اعتماد تر هستش و قاعدتا باید فشرده سازی بهتری انجام بده، اما تو این مورد خاص میبینیم که جیزی یا در واقع الگوریتم جیزی بهتر کار کرده. خب حالا فرض کنید که فولدر فایلز حذف میشه. من با سه تا حالت موجود آرشیوم رو برمیگردونم. چجوری میتونم این کارو بکنم؟ میگم rm-rf فایلز رو برای من پاک کن. خب کلیر میکنم تصویرم رو. ls که بگیرم میبینم دیگه پوشه فایلز وجود نداره. حالا اگر بخوام از تار برش گردونم میگم چی؟ میگم تار. این بار برای اکسترکت کردن از این دستور استفاده میکنیم. دقت کنید برای اکسترکت کردن از داش x استفاده میکنیم. xvf x که اکسترکت کردن، v verbose یعنی نشون بده چه اتفاقی افتاده، و فایل مورد نظرمون چه چیزی رو؟ files.tar. الان که اینتر بکنم میگه این 4 تا فایل رو برگردوندم داخل فولدر فایلز. ls که بگیرم میبینم که فولدر فایلز برگشت. اوکی، حالا مجددا rm/rf میکنم، فایلزم رو پاک میکنم. خب ls میبینم فایلز وجود نداره. این بار از چی برمیگردونم؟ میخوام از الگوریتم gzip هم برگردونم. میگم داش z. خب ببین برای اکسترکت کردن فایل های gzip از داش z استفاده میکنیم. zx یعنی اکسترکت کن الگوریتم gzip رو، verbose مود و فایلمون که اینجا چی هستش؟ میگم files.tar.gz رو برگردون اکسترکت کن. اینطور که بکنم و ls که بگیرم میبینید که فایلز من این بار با gzip من برگشت. مجددا برای تست آخر rm-rf میکنم، فایلز رو پوشش رو پاک میکنم، کلیر میکنم. این بار با بیزیپ2 میخوام بازگردانی بکنم. چه اتفاقی میفته؟ میگم تار کن. خب چه چیزی رو؟ داش j
J رو اکسترکت کن، verbose mode فایل مورد نظرمون میشه files.tar.bz2 رو اکسترکت کن. اینطور که بکنم 8 تا بلاک رو برگردوند ls و میبینم که فایلز برگشته. امیدوارم که مورد توجه شما قرار گرفته باشه این ویدیو. آیتی پرو باشید و به دیگران هم توصیه کنید که آیتی پرو باشن.